خب یکی دیگه از افزونه هایی که قراره با هم راجبش صحبت کنیم افزونه رنگ مس هستش، ولی ما توی این دوره اصلا قرار نیست راجب سئو سایت صحبت کنیم. در حد اینکه حالا بدونید که این افزونه به چه شکل باید ازش استفاده کنید و اینها بهتون گفته میشه. اگر اشتباه نکنم قسمت های اوایل دوره من یه دونه افزونه یوست سئو پرو هم راجبش توی این سایت راستچین بود یا ژاکت نمیدونم راجبش صحبت کردیم و ببینم که من اگه بتونم پیداش کنم. ببین سایت ژاکت رو که من بیارم یه دونه افزونه بودش که یوست سئو پرو این هستش. خب این نسخه رایگانش هم هست ولی نسخه رایگانش اصلا تقریبا به درد نمیخوره. خب یعنی انقدر در واقع آپشنایی که در اختیارتون قرار میده کم هستش که پیشنهاد میکنم حتما اصلا بخرید این افزونه رو اگر خواستید ازش استفاده کنید. ولی اگر نه خواستید مثل باقی افزونهایی که فقط رایگانش رو گفتیم افزونه رایگانی دانلود کنید، وارد بخش پیشخوان افزونه هامون میشیم. اینجا اسم افزونه رو من می نویسم رنگ مس. منتظر میمونم تا برام لود کنه. این افزونه هستش، یه افزونه رایگانه که پیشنهاد میکنم چون خود مخزن وردپرس داره. الان بچه من دارم نصبش میکنم دیگه، حالا که داره نصب میکنه این توضیحاتو بهتون بدم. چون خود مخزن وردپرس این رو داره دیگه نرید از در واقع سایت های دیگه دانلود کنید و بیایید حالا اینجا بارگذاری کنید و در واقع نصبش کنید. مستقیم از همینجا از کتابخونه خود وردپرس که امن‌تره و به امنیت سایت شما ضربه‌ای نمیزنه استفاده کنید. اوکی، این یه مورد. و مورد بعدی این افزونه یه نسخه پریمیوم هم داره ولی ما بهش کار نداریم. چرا؟ چون هیچ کارایی بیشتری حالا شما داخل ایران یا هر چیزی کارایی بیشتری به ما نمیده. یعنی اون کارایی که ما مد نظرمون هستش رو میتونیم استفاده کنیم. سمت راست باید برامون اضافه شه، رنگ مس و اضافه شده SEO در رو. اگه حالا اکانت پریمیوم رو تهیه کردید میتونید از اینجا کانکت یور اکانت رو بزنید. در غیر این صورت اسکیپ رو من میزنم، وارد این بخش شروع به کار میشه. میتونید روی در واقع گزینه آسان و پیشرفته داره، بذارید رو پیشرفته بمونه. بزن بریم رو میزنم. یه سری جزئیات داره، این رو مثلا رد اکنون وارد نکنید برای سئو اینها. میتونید اینجا بیاد بگید که فروشگاهتون تو چه حوزه‌ای فعالیت میکنه، نوع فعالیتتون رو اعلام کنید، نام وبسایت رو بذارید، نام جایگزین وبسایت و نام شخص یا سازمان. حالا من میتونم مثلا بیام اینجا اسم خودم رو بنویسم. لوگو برای گوگل، یه لوگومو میتونم اینجا آپلود کنم و تصویر پیش‌فرض اشتراک گذاری در شبکه‌های اجتماعی. وقتی که یه محتوایی از سایت شما توی شبکه اجتماعی وایرال بشه اون لوگو رو برای شما در واقع اعمال میکنه. میتونید این رو ذخیره کنید برید مرحله بعدی. گوگل، به سرویس گوگل یا آنالیتیکس میتونید در واقع وصل بشید و اگه حساب داشته باشید، چون میگم راجع به سئو حالا شاید بعداً صحبت کنیم تو این دوره نمیگنجه، اتصال به حساب رو که نداریم پس رد میکنیم. نقشه های سایت توضیح داده شده، میشه شامل تصاویر و اینها، میتونید همه اینها رو ببینید. سایت مپ باشه در واقع که حالا این هم باز مربوط به سئو میشه، خیلی باش کار نداریم. پیش‌فرضش رو پس دست نمیزنم. بهینه سازی میگه در واقع نمایان نکردن دسته و برچسب خالی. میگه اون دسته، حالا اونایی که خالیه رو نخونه، میگه پیوندهای خارجی رو دنبال نکنه، چه اتفاقا بذارید دنبال کنه اون لینک هایی که خارج برای شما میاد و پیوندهای خارجی رو در پنجره جدید باز کنید. این هم بذارید روشن باشه. ببینید اگر شما داخل یه سایت یه لینکی از یه داخل
یه مطلبی تو سایتتون یه لینکی داشته باشید، روی اون بزنن بخوان وارد یه سایت دیگه بشن، توی یه تب جدید باز میشه. یعنی اون صفحه شما میمونه و مدت زمانی که کاربر داخل صفحه سایت شما هست افزایش پیدا میکنه تا زمانی که اون تب بسته بشه دیگه. پس این باعث چی میشه؟ باعث موندگاری کاربر داخل سایت شما و گوگل به این اهمیت میده. اوکی، اینو اصلا ذخیره میکنم. آماده، مورد مرحله آخرش هستش. خب تنظیمات پیشرفته رو که دیگه ما کار نداریم، برای پرو هستش. بازگشت به داشبورد رو که من بزنم، این سمت راست رو ببینید، یه سری موارد هستش که اینجا من دارم که میتونم ازش استفاده کنم. خب اینجا از بخش سمت راست عنوان ها و متا میتونم که خودش حالا پیش‌فرض داخل این صفحه باز شد، میتونم مدیریت کنم که حالا مواردی مثلا ایندکس بشن یا نشن. همه موارد متا اشتباهی، متا عمومی، میبینید همه. مثلا میتونم بگم که نمایه های مثلا چه متا ربات ها، اونایی که نو ایندکس هست مثلا و یا مثلا نو فالو هستش ایندکس نشه، و میتونید حالا تک تک اینها رو ببینید اونجوری که مد نظرتون هست، خودتون مدیریت کنید. چون میگم راجع به بحث سئو نمیخوایم صحبت کنیم. یه دونه قسمتش که خیلی فقط مهم هست رو بهتون بگم، نویسندگان رو بیاید غیر فعال کنید، بایگانی نویسنده ها. صفحات دیگر رو هم غیر فعال باشه، به این موضوع دقت کنید. این دوتا رو غیر فعال کنید و ذخیره کنید، این بیشتر مهمترینشه. یعنی دیگه مابقیش رو خودتون میتونید مطالعه کنید ببینید به چه شکل هستش. و یه دونه بخش تنظیمات عمومی داره، ببینم اگه پیداش کنم اینجا. خب از اینجا هم میتونید مثلا تک تک این حذف پایه دسته و یا مثلا پیوست ها، همه موارد رو میتونید مدیریت کنید. نو فالو کردن یعنی دنبال نکنه پیوندهای خارجی رو، میتونید تاییدش کنید یا میتونید تاییدش نکنید که یعنی دنبال کنه، فالو کنه پیوندهایی که خارجی هستن. هر کدوم از این موارد رو میتونید جدا جدا بیاید ببینید. مثلا اگر شما بخواید توی htAccess یه تغییری اعمال کنید، میتونید از این کد استفاده کنید، از این بخش استفاده کنید. میتونید بیاید داخل پیشخوانش یه قسمت مهمه که حالا این رو هم یه توضیح کوچیک بهتون بدم. اگر از افزونه های در واقع مانیتورینگ 404، حالا همون صفحه نات فوند 404 که میده، افزونه AFC AMP آنالیتیکس و حالا باقی مواردی که استفاده اگر میکنید، میتونید این افزونه هاش رو هم در واقع نصب کنید، فعال کنید که حالا تاثیر داره روی سئو سایتتون. و دیگه موردی که بخوام بهتون بگم، اگر افزونه‌ای بود که حالا داشتید میتونید روشن کنید. یه دونه اینجا اسکیما داره که برای نمایش بهتر سایت توی نمایش‌های گوگل در واقع ساخته میشه و پیشنهاد میکنم که بذارید روشن باشه. اوکی، یه ووکامرس اینجا داره، حتما روشنش کنید. اگر مثل من داخل سایتتون از ووکامرس استفاده میکنید، حتما روشنش کنید، ازش استفاده ببرید. باقی موارد اگر استفاده میکردید میتونید اینها رو هم فعال کنید. و بخش تنظیمات عمومی بهتون اینو که خب هیچی گفتیم دیگه. یه دونه مورد اینجا جا موند، ایمیج سئو. میتونید اینو بگید که تصاویرتون رو هم برای در واقع اینجا نگاه کنید روی تنظیمات بزنید، وارد بخش تنظیماتش میشه. هم میتونید تایتل تصاویرتون رو براتون سئو کنه، هم براتون آلت تصاویرتون. آلت میشه همون اسمی که روی تصاویرتون هست، تایتل هم میشه عنوانی که داره. و به این شکل میتونید همه رو روشن کنید که براتون مدیریت کنه، روی سئوتون تاثیر مثبتی میذاره. در همین حد که از این افزونه بدونید برای این دوره که اصلا ارتباطی به سئو نداره، یعنی دوره تخصصی سئو نیست، حالا شاید بعداً یه دوره سئو هم تدوین کردم، میتونید ازش در همین حد استفاده کنید. موردی باشه که نیاز باشه بهتون بگم، حتما توی دوره ها آپدیت خواهم داد که ازش استفاده کافی رو ببرید. امیدوارم که مورد توجهتون قرار گرفته باشه.